خوبی حامد؟ خوبی؟ سلام حبیب جان، خسته نباشی. کدوم منطقه؟ همونجا باشم من برگردم. چشم چشم. سلام پسر گلم، تولدت مبارک. جان حبیب جان کی؟ اومد الان میاد. بچه خدا زود برمیگرد. خدا حافظ ای ماه دلگیرم،
خدا حافظ که بعد از تو آروم نمیگیرم، تو رو به دست خدا سپردم. تنها یا جدایی تقدیر ما بود، همراه و عاشقانه از هم گذشتیم. افسوس که دنیای ما از هم جدا بود، افسوس که غربت ما بی انتها بود. خدا حافظ رویای شیرینم، هنوزم تو نگاه تو فردامو میبینم. دلم گرفته فرصت نشد پناه بی کسی تو باشم، با بغضی عاشقانه باید ازت جداشم. خدا حافظ تنهایی تقدیر ما بود. خدا حافظ که این جدایی پایان عشق ما نیست. خدا